چیه حاله؟ الان میبینم. همسایه زنم اومده. صبح بخیر. صبح تو هم بخیر پسرم. بفرما بشیم ماما. نه من برای نشستن نیومدم، فقط اومدم اینو بپرسم که شما دوتا کی برای صبحونه پایین میای. حلوای شیرین درست کردم، داغ خورده بشه مزهش خیلی بهتره. شما برین، من و حاله با هم باشه. قابلمه بزرگو نتونستم پیدا کنم، کجا گذاشتی؟ اون توی کابینتیه که مونده به آخره. میخوای نشونتون بدم؟ نه خودم پیداش میکنم.